تهی و آقای گنجی که امروز در خدمت آقای دکتر پزشکیان هستیم و خیلی هم تشکر میکنم از اینکه این فرصت رو در اختیار ما قرار دادید که یه گفتگویی تا اندازه متفاوت و حالا صمیمانه با شما داشته باشیم. با سلام به امام ناترازی‌ها و با آرزوی طول و عرض برای مساحت سوراخ‌موشی که الان مقام عظمای ولایت توش گرفتار شده. این دم آخری که نظام از مکانیزم ماله وارد مکانیزم ماشه شده و ما هم لبه سقوطیم، گفتیم با شما اساتید سکل پوچ یه نمایش روحازی تشکیل بدیم، شاید یه دوغی از وفاق آبلنبوی نظام نصیب بسیجا بشه. به به اپوزیسیون عمامه دارم که تراب چنابره اینجاست که یه سوال بکن عمو ببینه. بعد از این جنگی که اتفاق افتاد الان مهمترین مسئله اینه که مردم در تعلیقن. چجوری میتونین این مردم رو از بلا تکلیفی در بیارین؟ شرقم جان پاچ کاتی کردی، اینجوری که میگی نی. اونی که در تعلیقه، من ننه مردم که از وقتی اومدم یه ریز دارم باز میارم. اونی هم که بلا تکلیف مقام عظماست که مونده سر دورایی که خودکشی کنه یا سرشو بذاره بمیره. البته این بلا تکلیفی ادامه پیدا نمیکنه، به زودی مردم تکلیف هممون رو روشن میکنن. گفتم که لبه سقوطیم. توی یک سال گذشته کدوم یک از مسائل ایران رو واقعا با اتکای به نظر کارشناسان حل کردید یا در حال حل شدنه؟ جواد جان اشتباه گرفتی. منو چه به حل مسائل ایران؟ بس که تو حالیت نیست میگم ما لبه سقوطیم. من واسه حل مسائل عظما از صندوق در اومدم. تو یک سال گذشتم با اتکا به نظر کارشناسان 600 دفعه جلوی عظما خم شدم، 700 دفعه واسش آرزوی طول عمر کردم، 1000 بارم قربون صدقه منبیاتش رفتم. البته بازم مسائلش حل نشد. دعوا نداریم که. بابا از این سوالای تکراری نپرسید. دلگلی تو یه سوال جوون پسند بپرس 4 تا دیو بگیریم آخه. این نسل جوون ما بله که الان وارد فضای اجتماعی دارن میشن، اینها اصلا از سیاست گذر کردن، از نمیدونم موسیقی مجاز گذر کردن، از فیلم مجاز گذر کردن، از کتاب مجاز گذر کردن، اصلا یک حالت دیگه ای دارن. دعوا نداریم که به زودی از رو من و تو همه با هم کل نظام با بولدوزر گذر میکنه. اون وقت باید دست جمعی بریم به یه عالم دیگه. ولی آقای دکتر یه سوال، در مواقعی که چالش پیدا میکنید قوای دیگه یا قدرت‌های دیگه یا نهادهای دیگه در برابر یه نظر کارشناسی دولت مقاومت میکنن و نظر کارشناسی دولت رو نمیپذیرن، شما در اون چالش چیکار میکنید؟ والا دعوا نداریم که. ما اینجور مواقع میزنیم به تیپ و تاپ به همدیگه دیگه. اجایی گوش منو میجوه، من سیسمونی باور رو گاز میگیرم، باورم با لوله میافته به جون من. خلاصه وفا به همدیگه رو میزنیم، جر و واجر میکنیم. آیا بازم کاندید ریاست جمهوری میشین یا و اگر هم میشید آیا فکر میکنید رأی بیارید برای مردم چگونه خواهد؟ من به قبر امام قدرت تو سرش داره بیشرف ره بخندم که باز کاندید ریاست جمهوری بشم. همین بوکس هایی که تو این یه سال نوش جان کردم واسه 7 پشتم بسه. من که با رأی مردم نیومدم که، من با رأی عظما اومدم. با این اوضاع احوال و مکانیزم ماشه و اختشاش و این حرفا خود عظما هم معلوم نیست چگونه خواهد بود، چه برسه به رأیش. تو هم چه زری نزدی، یه جمله میگفتی میفهمیدیم زبون داری. آقا بس دیگه، جمع کنید برید تا ماشمونو بیشتر از این نچشیدن. جمع کنید برید کله پوچ.